بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. در ویدیو آموزشی میخوام یک چیز براتون یاد بدم. من میخوام براتون بخش کندیشنال فارمتینگ و سیستم گریدینگ براتون یاد بدم. چگونه هست؟ میخوام براتون بخش گریدینگ کار کنم که به طور فرمول چطور A و B و C نوشته میشه و سپس چطور هایلایت میشن. مثلا که اینجا من میرم اتوماتیو سلکت میکنم و دپارتمنت اتوماتیو یا کامپیوتر یا انگلیش اینجا انتخاب میشه، سلکت میشه. و همچنین میخوام در مرتبه دوم بخش گرید براتون کار کنم که چون گریدینگ سیستم اینجا انتخاب میشه و چطور ما هایلایت هم کرده میتونیم. خب بیاین که اینو کار کنیم و قبل از این ما میریم سوی یک شیت ناو و در شیت ناو باید 60 70 80 90 95 من نشون میکنم. سپس در جلو هر یکی نشون میکنم. فرض مثال اینجا D، اینجا C، B، A و A پلاس من نشون میکنم. اگر شما گروه ناکام رو هم میکشین اینجا 50 نشون کنین و F نشون کردن میتونه اگر کسی F باشه. خب این لیست خودش ما انتخاب کنین به شکلی و سپس بین در نیم باکس و باش نام بدین. مثلا باش نام بدیم GRD، کپیتال GRD. فرق نمیکنه کپیتال سمال لتر هر سیستمی که دوست دارین. انتر فشار بدین که مطمئن شین که نامش هست و یک بار بررسی کنین که GRD هست هست، پس کار درست پیش رفته. و حال میریم سوی بخش دپارتمنت و میخوام گرید شد دیگه بیارم. چگونه میه و حال میرم ما سوی وی لوک اپ تایپش کرده میدن. تاب فشار بدین. قیمت 81 کلیک ماوس میکنم. کاما اسم تیبل باید نشون کنم. اسم تیبل GRD بود. کاما و حال از من کالم شم میخواد. کالم چندم؟ یک و دو کالم دارم، دو نشون میکنم. انتر. چون در کالم دومش B و C و A نشون است. دبل کلیک ماوس که به مطابقی انجام شد. یک دفعه دیگه هم دیجا ببینین. چون دیجا من بر اساس گرید میخوام هایلایت کنم به خود دیجا لازم است. مثلا VL تاب 81 باز کاما و باز اسم تیبل ما GRD بود. کاما دو انتر و حال دبل کلیک ماوس. خب اینا چگونه ما شما میتونیم در نخست در اینجا دپارتمنت ها لیست کنیم؟ بسیار ساده. به این منظور برین سوی دیتا تاب، سپس برین دیتا ولیدیشن و از دیتا ولیدیشن از بخش الاو لیست انتخاب کنیم و از سه چهار چیز اینجا لازم است که نشون کنیم. چی لازم است؟ نشون کنین اتوماتیو کاما کامپیوتر کاما انگلیش. این طرف شما بدین که سه مورد اینجا بیان. و حال ما شما لیست خود انتخاب میکنیم. بریم سوی هوم و کندیشنال فارمتینگ میریم چون ما میخوایم نشونی شاید اینجا در نیوروز میریم و سپس در بخش نیوروز یوز فرمولا رو انتخاب میکنیم. و حال خوب به دقت میبینیم که خانه اول ما جایی که سلکت کردیم از کجا شروع میشه. دپارتمنت ما انگلیش هست، خانه اولش و جی سی هست و شما مساوی به دالر ساین جی نشون کنین و سی نشون کنین. آیا مساوی به ال سی، چون ال سی هم دیگه هست، اما دالر ساین ال دالر ساین سی حتمی است که به شکلی نشون کنین. برید سوی فرمت و رنگ سبز بگیرین و اوکی. اما دلیلی که دالر ساین چرا اولش نشون کردیم چرا پسانش نشون کردیم ان شاء الله در بخش فانکشن و فرمولا ابسولوت و ریلیتیو رفرنس بتون یاد میتیم ان شاء الله. اما فعلا به شکلی نشون کنین اوکی. و حال اگر دپارتمنت ما بیایم کامپیوتر سلکت کنیم، کامپیوتر سلکت میشه، اتوماتیو و انگلیش سلکت میشه. و دلیل دلار ساین می بود که مکمل ردیف من اینجا رنگ بگیره. به خود دلار ساین جی و دلار ساین سی من نشون کردم. یک دفعه دیگه هم در قسمت گرید شما ببینید. میریم سوی بخش گرید. اینجا ما گرید نشون کنم و اینجا گرید A B C D و اینجا بیا بازم همون سیستم است. به این سوی دیتا و باز دیتا ولیدیشن و اینجا در لیست بین و خودش ما هم نشون کرده میتونن. اما با فعلا بریم سوی گرید شیت یا در شیتی که اینجا هستم و همین لیست خود انتخاب میکنیم که خیلی ساده تر شه و اوکی درچ میکنم. اوکی. فقط یک لیست شناسی ما این یکی کار دارم مثلا. اوکی. خب اینا ما لیست خود ساختیم و حال وقتش هست که بازم کندیشنال فارمتینگ بدم و بازم قاعده شما باید در هوم بین، سپس بین در کندیشنال فارمتینگ، سپس در نیوروز بین و شما میتونید که باز هم در گزینه آخر برسین و سپس باز فرمول بنویسین. خب این دفعه نوبت شما. این دفعه چی باید نشون کنم؟ خانه اول چند است؟ مساوی دلار بس آی و سی مساوی است با بازم دلار ساین ال و دلار ساین سی و حال باز فرمت باش میتونم و باز رنگ سبز تیره ترش انتخاب کنم بهتر میاد
و سپس اوکی درج میکنم. و حال اگر من در گرید بیایم و گرید A را سلکت کنم، فقط A سلکت میشه و A++ سلکت میشه، گرید B سلکت میشه و میتونم تمامی گریدایی که اینجا لازم هست یک به یک انتخابش کنم. خب امیدوار هستم از موضوع امروزی خوشتون آمده باشه. لایک و سابسکرایب کنین. موفق باشین.